حسینا چرا داری این کارو میکنی؟ مگه تو قلب نداری؟ تو از من چی میخوای؟ چیز زیادی نمیخوام، فقط منو ببین، به هم توجه کن. یه وقتایی هم گل بگیر و یه وقتایی هم واسم کدایی کوچیک بگیر. ببینم تو عقلتو از دست دادی. آخه این حرفا چیه؟ چرا انقدر عصبانی شدی؟ بابا چیزی نیست خانوم، داشتم بهش میگفتم که شبیه قهرمانا شده. به نظر من که تو دیوونه شدی حسینا. امروز خیلی حرفای مسخره‌ای میزنی. اینجا شهره نه روستا. حواست به رفتارت باشه. اشتباه کردم خانوم، دیگه حواسمو جمع میکنم. وایسا دورم برات. داشتم خوب پیش میرفتم که اون اومد و کارمو خراب کرد. از اینکه بقیه منو دوست دارن خوشش نمیاد. این دختر دیوونه است. ایرادی نداره، من خودمونو خوب میشناسمش.